سلام، جلسه شماره 4 امروز 6 آوریل 2015 احتمالا 17 فروردین 94 کوت امروز چون خونده نمیشه هست Not all bits have equal value. یه همچی چیز خب امروز میخوایم کمی بریم سراغ پروژه خودمون، پروژه بلک نات. از اون تست SDLمون گذاشتیم، هنوز وارد کار خیلی جدی نخواهیم شد، ولی فکر میکنم برای اولین قدم بد نباشه که سعی کنیم یه پارسر برای کانفیگوریشن فایل، یعنی کانفیگوریشن فایل رو پیاده کنیم، فانکشنالیتی که بتونیم بازیمون رو کانفیگر کنیم چه با استفاده از یه تکست فایل یا همچین چیزی، فقط به دلیل اینکه استراکچر اصلی کدمون رو بچینیم و یه کار سابستانشال به درد بخوری انجام داده باشیم. برای این کار یه سری فایل جدید لازم داریم. اول من باید من تمپلت سی بی پی مو عوض کنم، نیم سپیس داره، تمپلت اچارم نیم سپیس داره، چیز خاصی هم نمیخوام، خیلی خاص. من یه پارسر سرچ پی پی میخوام، یه سری فایل دیگه مثلا types macros فایل کامل هم میخوام و یه دونه هم config فایل میخوام. کانفیگوریشن فایل و پارسرزمون سی پی پی هم میخوام. کانفیگوریشن فایل و پارسرز. حالا اینا رو به سیمیکمون هم اضافه کنیم، سیمیکمون بلک نات. کانفیگ داریم، کامن داریم که قبل از این میاد، کامن کانفیگوریشن فایل مکرو یه چیز خیلی مهمی که من یادم رفت بگم این که امیر حسین فصیحی هم امروز ماماست و سلام، آره صداش فقط میاد، دستورش رو نداریم تای صفحه. خب فکر کنم اینا اوکی باشه الان برای استودیو. فانت هم من یه ذره باز بزرگتر کردم، الان فانت 13 کانسول هاست دارم استفاده میکنم، البته شاید یکم بهتر باشه برای اونایی که توضیح کلی خیلی لازم. اگر مورد خاصی روی نگفتم بگو. به اون برسم میگم. آره یه مقداری هنوز تار چیز داری چی نمید چرا محسوس کردم ایرور داد. آها خب اوکی، تو سی بی پی هم من دات اچ بی پی رو دارم استفاده میکنم، دات اچ بی پی. بمند بلک نات گیم و فیلم ستارت اپ پراجکت کن، هیدر فایل هم همه این رو لازم دارم.
put main CPP configuration file CPP. Get to a parser CPP like header. Should we configure it? Let's see if this pushes. Configuration file ham having swift. خیلی بدی برای فایل هدر به سورس. توی کامن فایلی خواهد بود که یه عده زیاد اینکلودش میکنه. نیمسپیسمون احتمالا لازم نداریم، یه سری فایل فقط اینکلود میکنیم. یکی اینکلود میکنیم blacknuts config رو include میکنیم، blacknuts macros رو و include میکنیم blacknuts types رو. اینا چیزهایی که فرض میکنیم همه جا در اساس همه هست. برای کانفیگمون فعلا فکر کنم کانفیگمون چیزی لازم داریم. فعلا احتمالاً باید یه سری چیزا رو برای ویندوز حتی برای کنترل ویندوز کاری بکنیم. فعلا ولی لازمشون نداریم. کامن رو که گفتم توی مکروز مثلا چی میخوایم؟ مثلا از یه ماکرو استاتیک assert رو یه ماکرو برایش تعریف میکنیم بدون هیچ دلیل خاصی. اسمش رو میذارم bknt. ماکرومو bknt شروع کنم. بلک نات کامل خیلی دیگه برگوسه خوبه. bknt ماکرومو bknt آنه رو شروع کنم. bknt bknt static assert با بلک. همین یه دایرکتوری برای هدر فایل اون اسم بلک داشتیم، نمیدونم چی توشه، ولی کاندیشن و مسیج که تبدیل میشه به استاتیک assert. کاندیشن و مسیج خیلی کار خفنه نیست برای برم کاندیشن تو پردازه به خاطر اینکه توش ممکنه ویرگول داشته باشه. اتفاق بدی میفته که توش ویرگول داشته باشه، ولی خب مهم نیست. الکی در بقیم پردیس bknt ptr valid مثلا ptr ptr valid برای اینکه باشه نال کوتاه و مخالف بود باشه با پیتی دار. این یکی دلیل رو درست برمتوز گوشتم. بعد یه سری اثر تو نم باید بریم سم ماکروی اثر. فعلا تعریفشون میکنم به اثرت خود bknt اثرت sg تعریفش میکنم به assert عادی. همین فعلا این تعریف فعلیشونه که غلطه. ارلاگ هم میذارم. آره فعلا خود چیزاشو فعلا ماکروهاشو میذارم، هیچ کاری نمیکنم توش، بعدا یه فکر واسه شون میکنم. یه سری assert دیگه هم میخوام، مثلا assert pointer valid میخوام، assert strong میخوام، assert pointer valid strong میخوام، assert strong. assert strong تئوریش اینه که یه assertیه که توی release mode برداشته نمیشه، یعنی حذف هیچ، تبدیل به هیچی نمیشه.
میتونم حتی اینجا مسیج رو هم نذارم که بتونیم فقط اسرچ کنیم به کامیشن. و دیفاین میکنم bknt assert ptr valid ptr و سمفر و assert میکنم bknt ptr valid. این در استفاده موقعی که میخوایم این ماکرو رو استفاده کنیم و موقعی که میخوام پیاده سازی بهتری برای این ماکرو بنویسم در موردش بیشتر توضیح میدم، در مورد استفادهشون، در مورد اینکه حالا پیاده سازیشون چجوری خواهد استفادهشون رو که تو پروژه خواهید دید. الان توضیح بدم شاید فایده ای نداشته باشه، از رو اسمش میتونید حدس بزنید دیگه. پی تی آر و چی فعلا و اینم یه نسخه استرانگش هم میخوایم. استرانگ یه اسرت ریپیر هم احتمالاً میخوایم که ایده خوبیه. پیاده سازی هیچ کدوم نهایی نیست، مخصوصا تو اسرت ها. پیاده سازی استاتیک اسرت همون نهاییه، ولی استاتیک اسرت هم یک دفعه دیگه میخوام، یه دونه دیگه میخوام. یه دونه هم دیفاین میکنم bknt assert repair. نسخه استرانگی رو نمیدونم میخوام، اگه جای خواستم استفاده کنم میام مینویسم. assert repair condition و semaphore که تبدیل میشه به چی؟ تبدیل میشه به condition فقط. فعلا assert repair رو برای جاهایی میخوام استفاده کنم که شرط میخوام بذارم، یعنی assert هم خب طبیعتا توی release mode یا توی مودی که optimize میشه و غیره بود که باش باز رو میخوام release کنم، تبدیل به هیچی میشن دیگه، از بین میرن، با هیچی replace میشن. assert repair برای اینه که وقتی که replace شد با هیچی به جاش یه شرط بمونه، یعنی بتونه مثلا if assert repair مثلا یه شرطی برمید واسه یه کاری بکنه. حالا که اگه اون شرطی برقرار نبود تو debug mode assert کنه، تو release mode تبدیل میشه به شرطی که میتونم چیکار کنم. اعتمادا شاید بدونم، حالا بذار استفادهشو ببینم. از یه static assert دیگه میخوایم که static assert size که یه T و یه دونه کوچیک و یه دونه هم S میگیریم و استاتیک assert میکنیم که size of T مساوی SZ باشه. به درد خب ماکروهای دیگه چی دارم؟ ماکروهای به درد بخور احتمالا باید استرینگایز و این چیزا بنویسم، حالا هر وقت لازم شد ماکروشو نیست. تو تایپ هم یه سری تایپ میخوام، تایپ تو تایپ هم فکر کنیم ماکروز رو لازم دارم و چیز دیگه لازم ندارم. include config و ماکروز include like not config include like not macros macros هم سه استاتیک اسرت هم بزنم. الان فعلا هنوز کاری باشون نداریم، نمیدونم تو پارسرمون فکر نمی کنم از تایپ دایناک موری استفاده کنیم. بلک نات برای این جلسه فکر نمی کنم برسیم از دایناک موری، برای همین ولی یه فکری باید برای دایناک موری بکنیم. احتمالا اصلا اکسپلیسیتی جا از نیو دلیت استفاده نمی کنم. شاید پلیسمنت نیو رو مثلا این ماکرو ازش تعریف کنم که پلیسمنت نیو رو هم از کیورد نیو استفاده نکنم، چون کیورد پوینت برای پروژه جدی. تایپ یه سری تایپ خوب میخوام برای سایز. لطفا حرف از نبوزا خب دیفاین نه دیفاین چیه یوزینگ استفاده کنم یا تایپ دف خیلی مدرن هم من خفن هم بزر تایپ دف استفاده کنم. تایپ دف چه تایپ هایی میخوام؟ کر آی هشت یوزینگ قشنگ تر میشه. یوزینگ آی هشت مساوی است با کر. یوزینگ یو هشت مساوی است با
unsigned. Yeah. Using 16.32.64 دو تا فلوت. یه بایت هم میخواد. U8 by 16 by 32. این هم 64 و این هم F32 و F64 care, unsigned care. اینا هیچ تضمینی نیستش که این تایپ ها هم سایزش همین بد باشه، ولی یه فکری هم واسه اون میکنم. unsigned short int unsigned int F32 میشه float و F64 میشه double. F80 هم که لازم هست و هیچ تضمین هم نیست که long double 80 بکی باشه، اگر هم بود لازمش نمیشتیم. یه byte میخوام. using byte مساوی است با U8 دیگه چی؟ فعلا حالا تو اکبای استاندارد همون همین هست. برای اینکه مطمئن بشیم سایز اینا درسته، حداقل بفهمیم، چون اینجوری که من نوشتم هیچ تضمینی نیستش که این سایز واقعا درست باشه، من این سری BKNT static assert size میکنم که چی؟ که مثلا i8 هم سایزش واقعا یک باشه و اگه نبود بگو i8. این مسیج رو خودم میتونم جنریت کنم. بزنیم مسیج رو بینم اوتوماتیک میتونم جنریت کنم، مسیج بهش پاس ندم. منظور از استاتی توی استاتی کسی یعنی کامپایل تایم اثرت میشه. سایزینگ باید 8 باشه، سایزینگ باید 4 باشه، سایزینگ 8 سایزینگ 4 و 2 سیمکل به تجربه این چرا بیشتر خب حالا ماکروی BKNT چی؟ بایت ها قاعدتا U8 دیگه، U8 درست میشه، بایت ها درست. مشکل اینه که ماکروی سایز هم یه دونه پارامتر دیگه، یعنی مسیج انتظار دارش بدم، من میخوام مسیج بهش ندم. من که مسیج به این پاس ندم، احتیاج دارم که خودم این مسیجی اونجا بنویسم. میتونم بنویسم مسیج رو بزن نگیرم ببینید اینجا جا لازم دارم. تایپ یه چیزی KNT string guys T must be BKNT string guys SC bytes. خب حالا این ماکرو استرینگ گایز رو بنویسم. استرینگ گایز رو ماکرو خیلی تیتیه و اینجا دوازی بکنه بلی بنویسمش. دیفاین کانکت دارم میشه. برای اینکه اولا که اون کانکت یه کار ران تایمه، اگه من میتونستم کانکت بکنم، زمین که اینا کارکتر پوینتر هم به کانکت نمیشن با هم که هیچ رای برای کانکت کردن شروع چکلی نم، یه کار ران تایم من دارم کامپایل تایم میکنم انجام. دوم که توی سی از زمان سی بوده، وقتی که استرینگ لیترال که اینا لیترال استرینگی هم و اینا هم با لیترال استرینگی جایگزین میشن، بنویسی کنار هم بدون هیچ آپریتوری بینشون خودش کانکت میشه.
جزء رولای سی، رولای سینتکس سی. Define VKMT string guys do x sharp x define VKMT string guys x اون ماکروهایی که برای استفاده داخلی دارم اتون قرارداد بذار این کار باشم دوتا رشکور بذارم بینشون که اولش رشکور نمیتونم بذارم رزرف شده است مال خود زبان همه آیدنتیفایرهایی که اولش رشکور داشته باشه یا رشکور داشته باشه رزرف شده است معمولا خطای تهدیدمون نمی کنه اگه من اول BKNT underline string یا underscore بذارم ولی برحال stringize do x sharp x sharp x یعنی که دور این کوتیشن بذار دور ولیو اون x کوتیشن بذار ببین من یه چیزی دارم اینجا مثلا یه سینتکسی این مال سینتکس پری پروسسور سینتکسی که پری پروسسور الان من نمیدونم درست کار میکنه امیدوارم درست کار کنه ولی دو بار باید این کارو بکنم به دلیل این رولای پری پروسسور اینجوریه نمیتونم با یه بار sharp x اگه اینجا یه بار فقط بنویسم sharp x کار نمیکنه اینجا مینویسه t مثلا ولی من بذار الان کار میکنیم ببینیم بذار حالت های خطاشو ببینیم فکر خوبی که الان من توی مینم کافی برم فقط کامن رو به جای کانفیگ کامن رو اینکلود کنم و توی تایپس هم یکی از اینا رو خراب کنم مثلا یو ای تو بکنم دو بایتی بگم انتظار دارم یو ای دو بایتی باشه وقتی کامپایلش کنم به من خطا میده که متاسفانه خطای اینتلیجنس هم داره اینجا رو نشون میده که خیلی احمقانه است تایپ یو 8 ماست بی تو بایت دقیقا اون چیزی که ما نوشتیم یعنی اون چیزی که ما میخواستیم داره به میده دیگه تایپ یو 8 دو بایت باید باشه ولی اینکه الان یه بایت رو با یه ذره تمپلیت ماجیک من میتونم حتی اونم بنویسم که الان چند بایته ولی با پری پروسسور این چیزا رای نداره یه ذره زشت و عجیب میشه برای همین ترجمه الان این کارو نکنم یا نکنم کلا اگه لازم شد واقعا یه سایز تایپ رو نمیدونستم معمولا خطا اون همین شکلیه دیگه تایپو من میدونم که این باید یه بایت باشه فقط بذار این ماکروه رو بگم حالا اشتباه تو باشه باید دو بایت باشه آها must not be خب این حالا اینکه چند بایت باید باشه رو توی گفتم برای اینکه اونو بنویسم که عدد واقعی چند تارگتمون چقدره برای تارگتمون چقدره اون تابلت نه درسته که اینجا بنویسه باید دو بایت باشه اتفاقا ببین سایز یو 8 هم الان درسته یه بایته من انتظار اشتباه دارم انتظار دارم دو بایت باشه من میش گفتم اسرت کردم که دو بایت باشه دیگه اونم داریم میشه دو بایت باشه آره اسرت تو بگو دارم اسرت میکنم که حتما دو بایت باشه دیگه سایزم یعنی تایپ هم درسته اسرت هم اشتباهه میتونست برعکس باشه میتونست این باشه سایز شورت اینجا به اسرت میره الان کانسول شورت من ولی اسرت هم درست باشه وقت الان میگه باید یه بایت باشه تایپ یو 8 must be 1 bytes فقط برای اینکه ماکرو غلطه رو ببینید اگه من اینجا مستقیم به جای اینکه این کارو بکنم درستش اونه غلطه اینه مستقیم شارپ اکس بذارم گفتم شارپ تو پری پروسسور یه دونه یعنی تبدیلش میکنه به استرینگ لیترال اون ولیو که پاس میده اتفاقی که میفته اینه که میفته تایپ تی ماست بی اس زی بایتس اتفاقی که میفته الان این تایپ چرا اینقدر با من بدی؟ اینا خودشون چون یه بار از توی ماکرو رد شدن فکر کنم نه اون اتفاقی که اونجا میخواست من خودم پاسش میدم به این ماکرو دیگه بیفته یا کامپایلر خیلی بهتر شد خیلی آمار که کامپایلر بهتر شده باشه این بسید به من خبردار نشده باشه فکر کنم نه ببین این تی او اس زی پارامتر بودن که ماکرو پاس داده شده دیگه اون کاری که من خودم میخواستم بکنم یه بار از یه ماکرو ردش کنم و آلدی داره انجام میده فقط میخواد من خیت کنه اشکال نداره این درسته 40 سال همه برای مثل سی دارن این کار رو میکنن همه جا کار میکنن خب پس اثر سایزمون بهتر شد مسیج که خودمون لازم نیست بدیم مسیج رو اوتو جنریت میکنه دیگه چی این اثرت های دیگه همون حالا فعلا خیلی پیاده سازی بدی داره ولی کاری بهشون نداریم تایپ هامون رو نوشتیم این تایپ هامون رو درست کنیم آنسان کر اگر اتفاقی که میفته روی پلتفرمی اگر این کد رو سعی کنیم بیلد کنیم که تایپ هامون سایزش این نباشه میاد اینجا ارور میده اون وقت باید یه فکری یعنی یه
ایف دفو این کارو بکنیم که تو پلتفرم‌های مختلف برای اون پلتفرم یه حالت خاص فایل بشه، یه کار خاص بکنیم. این سوال بعد چرا اینقدر اندازه سایز برای مهم نه؟ چی؟ که حتما مثلا اینترنت باید بشه. چه میشه که برای من مهم نباشه دیتا که اندازش چقدره؟ متوجه هم مسئله خیلی مهمیه، ولی ممکنه تو متغیرهای لوکال که رو استک جایی دارم میگیرم یه مثلا چیز لوپ یه شمارنده حلقه است اونجا برای مهم نباشه این 4 بایت یا 8 بایت یا 2 بایت وقتی میخوام در حالا دارم جلو، ولی همه جای دیگه تو دیتا استراکچر همیشه مهمه. اگه من هدر هر چی یه تکسچر میخوام عرض طولش رو نگه دارم، نه بدونم که 2 بایتی دارم میگیرم یا 4 بایتی یا 1 بایتی عرض طول تکسچر، چون 2 بایتی جا میشه احتمال عرض طول تکسچر، 4 بایتی هم حتما جا میشه ولی توی 1 بایتی جا نمیشه. و اگه 4 بایتی بگیرم دارم 2 بایت اضافه میگیرم توی دیسکریپتورم هر چی توی هدرم توی دیتا استراکچرم، اگر 2 بایتی بگیرم اندازش درست باشه. هیچ وقت نیستش که در مورد سایز ما سایز برام مهم نباشه. اگه سایز براتون مهم نیست یعنی خب اینکه چرا اسرت برای چی لازمه؟ آره از اون چرا کریتیکاله اینکه اسرتش می‌کنی چک کنی، چرا اعتماد نمی‌کنی که سایز خوب بده؟ آها به خاطر اینکه اونا تضمینی نیست، هیچ استاندارد سی هی یا سی پلاس پلاس هیچ تضمینی به من نمیده که این سایزا به جز این کر و آنسان کر هیچ تضمینی دیگه به من نمیده بقیه سایزش همینایی که من انتظار دارم باشه. اینو کامپایلر میدونه یا کامپایلر میپرسه یا نه کامپایلر میدونه، کامپایلر رو تعیین میکنه، یعنی کامپایلر اون سیستم اون پلتفرمی که کامپایلر براش داره کد جنریت میکنه، یعنی به چند بیتی بوده نه او اس رپت نداره نه. چون کراس کامپایلر تو میتونه بکنه درست صحبت کردی برای دیگه کراس کامپایل حداقل بین 32 64 که خیلی راحت میتونه، یعنی این دغدغه برای زمانی که همین کد بیس میخواد با یه کامپایلر دیگه کامپایل شه روی پلتفرم دیگه. آره من میخوام کامپایل نشه اگر این سایز هایی نیست، چون همه از کدام هم براسته این می نویسم که i8 8 بیت U64 هم 64 بیت 8 بایت ها کامپایلر اینتل هم هست، کامپایلر اینتل هنوز هست، سایزش احتمالا همین هاست البته نه، ولی به هر حال ممکنه یه کامپایلر دیگه اینجوری نباشه. الان سعی اینه که GCC هم راحت کامپایل بکنه یا نه؟ آره بروشه سعی اینه که بروش کنه، فعلا چیزی نه تا اونجا میدونم چیزی نه نوشته که GCC بخواد گیر بده بهش، نه فایل ها هم تهش انتر داره. میخوا خود دستی میتونی تغییر بدی یه جوری چی رو؟ من میخوام آی ایت مثلا لان لان باشه، کامپایلر میتونی اینجوری هندلت بکنی که انتقال بیفته؟ بعضی وقتا میشه، مثلا من یادم کامپایلر قدیمی آپشن داشتن که نه مثلا برای کر بذار مطمئنم یه موقعی کامپایلر این آپشن رو داشتن که اینتشون دو بایتی باشه یا چهار بایتی، یه دوره گذاری بود بین 16 و 32 این آپشن رو داشتن، ولی حتما یعنی هر چی فکرشو بکنی بالاخره یه ابزاری پیدا میشه که اون کارو اشتباه انجام بده. قانون مرفی دیگه اگه دو راه یا بیشتر برای انجام کاری وجود داشته باشه حتما اینکه پیدا میشه که به روش اشتباه اون کار انجام بده. خب قدم بعدی چیه؟ قدم بعدی که بریم چه زمانو بنویسیم دیگه، بریم پارسر اینکلود میکنیم بلک نات کامن رو، من میخوام فایل کانفیگوریشنم یه فرمتی شبیه فایل های آی ان آی داشته باشه، شبیه فایل های آی ان آی، لزوما دقیقا مثل فایل های آی ان آی نیست. فرمت من میخوام تقریبا این شکلی باشه، مثلا سکشن configuration file format section یک مثلا name یک مساوی است با دیسکریپتور این دیتا رو میشه، نه میگه این دات وی فرض کن تو configuration engine نه کامنت تو configuration engine مثلا میشه graphics اینا configuration graphics ان نمیدونم فلان، یعنی اون کیورد میشه سکشن یک. ببین حالا چه جوری این کار میکنی، سکشن این نیم تو این سکشن هم هیچ چیزی در ازش هیچ کاپ تر زیاد نیست، هیچ چیز دیگه نیست، سکشن دیگه نیم دو مساوی است با ولی دو هرچی و یک کامنت هم چیزی داریم و سکشن
سکشن هم میتونه توش اسپیس داشته باشه. سکشن دو فرض کنیم اسپیس نداره. سکشن دو هم که نیم سه مساوی است با ولیو اسپیس اینجا داشته باشه جزو ولیو هست. این تقریبا فرمتونه اسپسیفیکیشن فرمال براش نمی‌نویسیم چون حوصله نداریم. کامنت هامون کامنتس استارت فرام د بیگینینگ اوف د لاین وسط خط کامنت نداریم. حالا ببینیم چه جوری میشه اون نوشته. برای اینکه اینو پیاده کنیم یه کلاسی می‌نویسیم به اسم کلاس کانفیگ configuration parser. کاری که من میخوام بکنم اینکه کلاس ابستراکت می‌نویسم به اسم configuration parser. یه سری فانکشناشو تو وقتی می‌خوای فایل کانفیگوریشن یا هر چیز کانفیگوریشنی پارس کنی یه سری از فانکشن‌ها رو اورلود می‌کنی. مثلا وقتی فانکشنی که کاراکتر از تو استریمت یا فایل ترکفتی است می‌خونه که این خود پارسر براش مهم نباشه چه جوری این کاراکتر از کجا میاد این برای کاراکتر از کجا میاد تایپ فایل چجوری من فهم رسیدم یا نه اینا رو اوورراید باید حتما بکنی. ولی خودش عملیات پارسینگ رو خودش در اختیار میذاره. هر وقت نیمی ولیو چیزی دیتکت میکنه یه کالبکی در واقع یک از فانکشن های خود اینو که تو حتما باید اوورراید کنی فراخوانی میکنه که بگه من واسم یه اروری اتفاق افتاد یا یه چیزی یه نیم جدید پیدا کردم یه ولیو جدید پیدا کردم یه سکشن جدید پیدا کردم از اینجور چیزا. یا پارسینگ هم استارت شد استاپ شد تموم شد درست شد خراب شد ارور اتفاق افتاد هر چی. اون چیزی که تو ذهنم رو بذارید بنویسم بعداً باز شما مرجو که به نظرتون میاد که یه چیزی گنگ خیلی گنگه یا خیلی بده بگید. این configuration parser بسید میشه بزنم config parser هیچ کس بسید من داری کنم تایی کنم config parser چی میگیریم؟ هیچ virtual این چون قطعا این چیز خواهد بود کلاس ابسترکته دسترکترش ویرچوال میذاریم که احتمال دسترکترش هیچ کاری نخواهیم کرد ولی برای کسی نمیدونه. فانکشن هایی که باید اوورراید کنیم یکیش یه فانکشنی که بود برمیگردونه و اسمش از پاپ بیاس به صفر بعد یه دونه داریم که current character رو برمیگردن و باید const باشه deserving const باشه. این همه ویرچوال هم چرا ویرچوال هم نمیشتم یه فانکشن دیگه این از اون جز اون کال بک هم در بود که اطلاع میدیم استیت پارسی کن start virtual and اون این نباید خیلی باشه اندم بری خونه سکشن وقتی یه سکشن جایی پیدا میکنم اینو فرق کنیم میکنم کار کانست ستار نیم و ساید سایز صرف وقتی نیو انتری مثلا که این چندین تا نیم و سایز داره چندین پر نیم و سایز داره سکشن نیم سکشن سایز سایز
وقتی یه انتری جدید میبینم، مثلا اون نیم یک مساوی ولی یک رو میبینم، وقتی اون تموم شد پارس کردنش، من این فانکشن نیو انتری رو فراخوانی میکنم، میگم که این سیکشن هم اسمش هست سیکشن هم اسمش هست سیکشن یک، نیم هم هست نیم یک، و ولیوم هم هست ولیوم یک. هر کدوم هم سایزشون رو چون احتمالا دارم پاس میدم، سیکشن سایز، نیم سایز و ولیو سایز. بیرگول آخرش رو بردارم، کامای آخرش. خب نام سایز صفر هم که یعنی که حتما باید این رو اوورراید کنیم، حداقل باید این رو اوورراید کنیم. مثلا نیو سیکشن رو میتونی اوورراید نکنیم، نام سایز صفر نمیذارم، مجبور نباشیم اوورراید کنیم. یه پیاده سازی دیفالت براش میسن که هیچ کار نکنه، همه هم ببینن پیاده سازی دیفالت منو. اینا رو هم بد نیست پیاده سازی دیفالتش، اگه واقعا چه رفت کنم یه کاری باید پیاده سازی بشون بکنم. برای همین نیو سیکشن پس بذار ترتیبش اینجوری درست. خب دیگه چی؟ آه ایرور، یه فانکشن هم برای ایرور میخوام. استارت و اندو من اول و آخر پارس فراخوانی میکنم. شاید اون کسی که اینو داره از این ارس برای اوورراید میکنه میخواد یه دیتا استراکچر رو این شالت کنه کاری بکنه. یه دونه هم فانکشن برای ایرور درست میکنم، ورچوال ایرور، یه ایگریشن برای ایرور رو لازم دارم که این همجوری بیشتر خواهد شد. این هم کلاس ایرور فعلا نان یکیشه ارور بونه، ارور ارور، بعد لاین و کالم و بایتش هم پاس بدید بد نیست. unsigned line unsigned کالم و unsigned بایت، بایت چند این مثلا بگست مثلا ایرور رو حتما با دوباره رایت کنه. هر وقت تو پارسینگ من ایرور اتفاق میفته من اینو فراخوانی میکنم. استفادهشو الان میرم یه دونه میدویستم بشه بیرم استفادهش چجوری میرم بیرم چون نه اینو من میخوام اوبررایت کنه، حتما بهش بگم ایرور اتفاق افتاد، به اون که میخواد از این استفاده کنه بگم ایرور اتفاق افتاد. من هیچ پالیسی برای ایرور، برای ایرور هندلینگ ندارم. من یه پارسل بیشمورم که نمیدونم وقتی ایرور اتفاق میفته باید کلن کرش کنم یا اینکه نه فقط مثلا یه لاگ بنویسم یا اصلا ندیده بگیرم ایرور رو، چون اصلا مهم نیست. نمیدونم من اون پارسلی که قراره این صدا بزنه تو این نیست؟ چرا تو اینه کد پارسر ایرور رو صدا میزنه دیگه، ایرور ابسترکت. اون کسی که از این کلاس ارث میبره مثلا این کانفیگ پارسر دیگه، این کلیه، کاری نداره که این کاف این اسمش حتی میتونم بذارم مثلا آی ان آی پارسر یا هر چیزی. آره این اینترفیسش دیگه، آها منظور دیگه آی بذارم برحال اینترفیسش. فانکشن های پارس و اینا فانکشن های یه فانکشن پارس خواهد داشت که گلوبال پابلیکه، ولی یه سری فانکشن های فانکشن پرایوت پروتکتد خواهد داشت. فکر میکنم بیشترش رو پروتکتد کنم که من اونارم بشه اوورراید کنم که از اونور پارس استفاده میکنه به اتفاقایی که میرسه که براش معنی میدونه که حتما برای یکی دیگه مهمه ولی برای خودش خیلی معنی ندارن. مثلا نیو انتری، یو انتری واقعا برای پارسر معنی نداره. خب انتری اومد که اومد چیکارش کنم؟ بنویسمش یه جایی، میخوام توی فایل خروجی بنویسم یا میخوام مثلا توی مپی از اضافهش کنم یا یه جور دیگه میخوام از استفاده کنم. یک این فانکشن رو نیو انتری رو فراخوانی میکنه. وظیفه اون کسی اون کلاس کانکریتی که داره از این ارث میاره است که نیو انتری رو پیاده سازی کنه و باهاش کاری بکنه. ارور هم همینطوره در واقع. به اون میگم که ارور اتفاق افتاد، تو میخوای پارسینگ رو قطع کن. آها این بزن اینجا بنویسم که make next char in the stream the current char return false on e o i end of input. من فکر می‌کنم که اگر کلاس دیگه قرار نیست استفاده کنه از اون رو بیزن پابلیک نباشه، کلاس دیگه قرار اون رو اوورراید کنه استفاده کنه چون چالش رو میگم آقای راست چالش متوجه هم چی میگی؟ آره میتونن نباشه، بعد اینا پروتکتد باشه. پرایوت نمیتونه اوورراید بشه چی؟ چایلد نه نمیتونه اوورراید بشه چون نمیبیننش. تو نیم رزولوشن اتفاقا دیده میشه پرایوت ها، ولی بعدش
نمیتونی فراخورش بکنی، نمیتونی استفاده کنی. سوال خوبیه واقعا، نمیشه اوورراید بشن این پرایوت ها. اتفاقای بدی میفته وقتی با فانکشن های پرایوت کلش میکنن چیزایی که میخواد اوورراید کنی. او او پی کارکتنسش رو بعدا بهش میرسیم. حداقل اینا باید پروتکتد بشه. نکته خوبیه حداقل. یه انتری پوینت اصلی داره بول پارس ریچوال هست یا نیست؟ بسیار ریچوال نذارمش، انتظار ندارم کسی این اوورراید کنه. خب این پروتکتد هم فقط این وسط نیو سکشن، بزن نیو سکشن هم مردم مجبور کنم اوورراید کنم، فوقش یه پیاسیز خالی ازش میگیسم. Returns current character the input. اگر هر کدوم از اینا فالس برگردونم من انتظار دارم که پارس رو قطع کنم. خوبه if any of these returns false, parsing is aborted. نه اکسپشن هندلینگ استفاده نمی کنیم، ولی خب کدمون اکسپشن ایور نخواهد بود، یعنی کاری به اکسپشن نداریم چون استفاده نمی کنیم. اگر ولی یکی از اون لایبرری زیرمون اکسپشن ترو کنن که مثلا STL این کار رو باید وقتا می کنه، برنامه هم کرش میکنه. اکسپشن ایور نیست برنامه ما، نمی خواهیم باشه. خب از فلسته رو چون میرسه خودش اسکیل اکسپشن تعریفش هم اگه یکی دیگه میتونه هندل کنه هندل کنه، هر کی هر جایی میتونه هندل کنه، ولی من کاری برای اکسپشن نمیکنم. در تئوری چون من کد تاپ لول ام هیچ کس دیگه نیست که هندلش کنه، چون من کد ویندوز هندل میشه میگه به خود سولوشن آنلاین میشه چه آن سایند بذار اینا رو آن سایند نگیرم اینت بگیرم اینا خوبه. اینت باشه کنسای تر اینت ام لاین مساوی صرف اینت ام کالم مساوی یک مساوی صرف اینت ام امچی ام بایت مساوی صرف. اینا رو اینجا نباید مساوی صرف قرار بدم، اینجوری فایده نداره. مثلا اینشالایز نمی کنم. سینتکسش رو داریم تو سی پلاس پلاس 11 سینتکس اینشالایزشن اونجوری داریم و معنیش اینه که تو کانسترکتور اگر این رو اوورراید نکردی ولی هاشون رو به همین ولی هایی که اینجا نوشتم اینشالایز بشن تو کانسترکتور و همه کانسترکتور، ولی من نمیخوام اینا رو باید وقتی پارس رو شروع میکنم اینشالایز کنم. فکر کنم یه سری فانکشن پرایوت هم میخوایم، مثلا شاید یه فانکشن end of input هم بخواییم که مشخص کنن رسیدیم به end of input هم. شاید private بزنیم یک کامنت دیگه هم روی این فانکشن pop بزنیم make next character فلان is called for the first for the first car. خب فانکشن پرایوت فعلا نمیدونیم چی میخوایم بذاریم بنویسیم. فانکشن پرایوت استفاده ازش رو بذار از این استفاده شو بنویسیم. چجوری من از استفاده میکنم؟ configuration file http
پی لکشنات کامل و اینکلود میکنم که یکی رو مجبورم لکشنات پارسرز یک کلاس توی این مینویستم اسمش رو میذارم کانفیگ اون کانفیگ پارسر بود این کانفیگ فایل که پابلیکرز میبره از کانفیگ پارسر فعلا تو مینم من اینکلود میکنم بلک نات کانفیگوریشن فایل و اینجا یه دونه متغیر از باید کانفیگوریشن اسمش هست بلک نات کانفیگوریشن فایل سی اف جی. الان من خطا خواهد داد که این کلاس ابسترکته و نمیتونه ازش بسازی، باید این فانکشن رو اوورراید کنی. پابلیک پرایوت و پرایوت این پرایوت دومیه میرم توش این فانکشن رو اوورراید میکنم. فانکشن که باید حتما اوورراید کنم این آن شد بول اوورراید میخوام بکنم بس اینجا میبسم اوورراید بدنه ندارن هنوز که طبیعیه. این غالبا اسم یه فایل میگیره که به عنوان کانفیگوریشن فایل پارسش کنه. کانفیگ فایل اکسپلیسیت هم هست چون char const pointer file name و کانفیگ فایل که کانفیگ فایل باشه کیورد اکسپلیسیت یعنی این که این کانستراکتوری که یه پارامتر میگیره رو هیچ وقت به عنوان یه ایمپلیسیت کانورژن از تایپ کار کانست پوینتر به تایپ کانفیگ فایل استفاده نکنه. اگر من اینو اکسپلیسیت رو ننویسم هر جا یه جایی برسیم توی فانکشن اینترفیسی چیزی انتظار داشته باشه که یه جایی یه فانکشن انتظار داشته باشه من بهش کانفیگ فایل پاس بدم، به جای کانفیگ فایل من بهش چار پوینتر پاس کنم کستش میکنم. نمیدونم داون کست یا آب کست چیه ولی کستش میکنه. اون تو ایمپلیسیت نکته اینه که ایمپلیسیت کستش میکنه با. چون یه کانستراکتور خیلی خوب و حاضر آماده داره که یه دونه از اونها میگیره یه دونه از اینا میده دیگه. این تعریفش تعریف این کانستراکتور تایپ کانورژن دیگه. وقتی میگی اکسپلیسیت یعنی که این تایپ کانورژن نیست خودت ایمپلیسیت، یعنی وقتی من اگر من میتونم اون رو اکسپلیسیت بنویسم مثلا کانفیگ فایل یک رشته خودم دارم میسازم یک کانفیگ فایل اکسپلیسیت اون کارو میتونم بکنم ولی ایمپلیسیت کامپایلر این کار نمیکنه. حالا برای تایپ کر پوینتر و کانفیگ فایل احتمالا پیش نمیاد ولی به هر حال به هر چیزی ممکنه پیش بیاد. خب توی کانفیگوریشن فایل سی پی پی من اینجا این جدیده اکسپلیسیت نه 1998 حد اول 1998 از اول اینستالر سی پلاس پلاس تو استانداردش بوده کانفیگ فایل سینتکس این کمی فضا حروم میکنم وقتی که دارم کلاس ها کلاس ها سینتکس میکنم ولی خب دوست دارم سینتکس رو با حالا
داشت دست برد میخواهم داشت تا تایر به خاطر اعتبارات هم بگیرم. فانکشن های پرایویت هم از کجا شروع میشه؟ از اونجا. خب تو کانسترکتور قاعدتا من یه فایل پوینتر اینجا میخوام. فایل لعنتی، این فایل از اون چیزایی که من نمیتونم فوروارد دیفاینش کنم چون معلوم نیست استراکچر چیه. برای این باید اینکلود کنم سی استود آی او رو. اینجوری بنویسم جوری سام استراکت فایل استراکت هست چون من فقط یه پوینتر به فایل میخوام جوری گرم بگیر فایل پوینتر ام فایل برای توی اینترفیس این و این فوروارد دیفینیشن ها قاعدتا باید کافی باشه ولی فایل گاهی وقتا استراکت نیست گاهی وقتا چیزهای دیگه هست فوروارد دیفینیشنش خیلی موفقیت آمیز عمل نمی کنه در واقع فایل این استریمی که داریم میاد نه فایل یه ریت استرکچر استاندارد سی ابسترکشن برای فایل دیگه بابا اون تو فایل با مفهوم یونیکس یعنی هر چیزی میتونه فایل بشه نه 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 استریم این مموری اساساً فایل نیست بگه منظورتی اساساً همین جوری توی سی فایل نیست به سیستم عامل دست دیگه هر چیزی که فایل دیسکریپتور داشته باشه هم یعنی فایل از این فایل ها میتونی دورش بپیچی اون تو فایل دیسکریپتور چی داره به سیستم عامل دست دیگه داره چی هست اگه فایل دیسکریپتور داره خب بحث همون این هست یه از کدوم میشه کیورد چون کیورد نیست درسته این فایل ها درسته داره؟ نه معلوم که کیورد نیست نمیش کنید این استراتیجی تعریف کردید پس تو چیه؟ استراکت خالی داشتید این مال لایبرری استاندارد سیه اون استراکت رو دارم برداشتم اون فوروارد دیفینیشن بود یعنی که استراکت اینجا دیگه تعریف شده وقتی میخوای به استراکت میخوای پوینتر بگیری لازم نیست بدونی تو چیه فقط پوینتر میخواد بشه بگیری سازش بده مسیجش هم نمیخواد دکتر هم بده سازش نمیخواد بده تو سی پی پیش من درست اینکلود میکردم سی اس دی آی اورا چون میخوام از اون فایل واقعا استفاده کنم ولی تو هدر شاید لازم نمی بود ولی خب فایل من انشالایز میکنم اینجا به نال پوتر اینی که اینجا میتونم انشالایزش کنم گفتم از فیچرهای سی پلاس پلاس 11 کانفیگ فایل میگم که ام فایل اف اوپن فایل نیم و پارامترام هست آر دی برای رید باز میکنم این فایل رو و باینری هم میخوام نمیخوام کانورژن اند اف باینری روش انجام بشه و اینجا اسرت نمی کنم بذار یه فانکشنی بذارم که فانکشنی که خودی بذارم return bknt ptr valid and file نه این ساختار ساختار خوبی نیست اینجور بول ام اوکی مثال بیست به فالس ریترن کام ام اوکی بچه اینجا تو بس تو بدنش این کار رو کنم چون مطمئن نیستم که اوکی مساوی است با بی کی ان تی پی تی آر ولید ام فایل اینجوری دقیقا اوکی بیدار فکرتون چک کنیم توی دستراکتورش ایف بی کی ان تی یا تیره نفایتون نباید چک کنم ولی بی کی ان تی پی تی آر ولید ام فایل اف فایل اینجا نمیبندمش فایل چرا اموکی رو شکل نکرده که توش مثلا نال بشه نمیشه یعنی که اموکی جاهای دیگه هم ممکنه فالس بشه به دلایل دیگه هم ممکنه فالس بشه وقتی نه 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 وقتی نه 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 وقتی کارسمون خراب بشه من اموکی رو فالس میکنم دیگه مثلا سعی کنم فایل رو بمونه کانفیگوریشن بخونم ولی خراب بشه نتونم ازش دیتا بکنم مثلا فایل باز شده ولی مثلا توش دیتا نیست یا دیتا یه ذره بخور برای من نیست اینجا یه دونه کاراکترم لازم دارم کاراکتر اوکی
کاراکتر ام کار مساوی است با این کسایی که اینجا مثلا از عدد صفر استفاده میکنن یا از NULL نال بزرگ استفاده میکنن رو باید به آرومی دار زن. خیلی آرومی، خیلی آهسته ملاحمت. این ستا ثابت خیلی فرق داره و NULL و نال پوتر فوق مترد. خوشبختانه نال پوتر تایپ سیفه و بطرن نمیتونی نال پوتر به جایی استفاده کنیم، ولی اینا خیلی با هم فرق دارن و اصلا نهاد به جای هم استفاده بشه. خب متاسفانه تایپاشون همشون اینتجر هم ست، ولی من منظورم خیلی هم فرق داره. کار وقتی میخوایم ریترن کنیم میگیم که کار پاپ وقتی میخوایم بکنیم میگیم چی؟ میگیم که اوتو سی مساوی است با اف گت سی. FGC از چه فایلی؟ از فایل mfile if not is okay return false اینجا FGC call اگر EOI ثابتی داریم EOF EOF مساوی به C. این خاصیت فانکشن FGetC که یه کاراکتر از این فایل با F با بزرگ بزرگ میخونه، اگه EOF برگردونه EOF کنم منهای یک مقدارش منهای یک، اگه EOF برگردونه تای فایل رسیدیم بر همین ریترن میکنیم فالس کاراکتر منهای یعنی یک اینتجر برمیگردونه اون اینتجر سیال اینتجر ام کار مساوی است با کار سی یک سی از سی ولیو رو برمیگردونه کاراکتر بعدی اون فایل هر چی هست اون فایل برمیگردونه، ممکن فایل باینری باشه دیگه بایت بعدی رو برمیگردونه توی این متا توی اینتجر برمیگردونه به خاطر اینکه میتونه یه بایت باشه مقدارش یا منهای یک باشه، فقط باید اینکه منهای یک رو ساپورت کنه تایپ برگشتش اینت نکنه چون بالاخره کاراکتر منهای یعنی مقدار اف اف 255 ممکن تو فایل باشه و ریترن میکنیم این پاپمونه این کارنتمونه استارت و این چیزامون بذار فعلا همشون استارت و اینا هم ترو اگر دونن کاری باش نداریم اندمون هم ترو اگر دونه یعنی که ایروری اتفاق نیفتاده نیو سکشن هیچ کاری نکنه نیو انتری بذار یه چیزی بنویسیم اف پرینتف بذاری فانکشن بسش بنویسیم بذاری یعنی ماکرو بسش بنویسیم ماکرو لاگ هم زمین ننوشتم بنویسیم بذاری بشه اسمشو میذارم bknt report define میکنم bknt report رو که چی بگیره هر چی که دلمون میخواد میتونیم بکنم چون خالی هم پرفرمش کنیم نه نه بتونیم پس فانکس و سلیفته و کاری که میکنه اینه که فعلا بدون هیچ دلیل خوبی پرینت اف برخونه میکنه با فانکس و نان وی ای آرکس وی ای آرکس جایگزین میشه با اون چیزایی که ما به جای سناخته پاس داریم به این میگن ماکرایی که وریدیک ماکرای وریدیک وریدیک ماکرو وریدیک وی ای آر آی ای دی آی سی متاسفانه سینتکسشون یعنی رفتار ما اینا توی جی سی سی با ویژوال استودیو فرق ویژوال سی فرق میکنه کامپایلر مایکروسافت اگر من هیچی به جای این سناخته توی ویژوال سی پاس ندم فقط یه استرینگ ثابت بنویسم مثلا بنویسم bknt report هرچی hello همین به جای این var که هیچی قرار نباشه قرار بگیره این ویرگوله این کاما اینجا اضافیه و سینتکس ارور به من میده و ویژوال استودیو به خاطر همین کامای قبل از var رو وقتی خود var خالیه کاما رو حذف میکنه اگه کامایی وجود داشته باشه gcc اون کاما رو حذف نمیکنه بعد یه کار دیگه میکنه که کاما رو حذف کنه سینتکس دیگه بنویسیم که اون سینتکس تو ویژوال سی کار نمیکنه به خاطر همین مجبورم دو ورژن از این ماکرو بنویسم
اینجوری هم بینشون فرق میذارم. if defined msc where این یعنی این رو بجال سی msc where رو بجال سی تعریف میشه، رو بجال سی تعریف میشه. else macro رو اینجوری نویسیم. فقط کافیه که قبل از var دو تا شارت بذارم، این identifier paste دیگه دو تا شارت بذارم. سینتکسش اینجوریه توه، وقتی میخوام بگم ویرگوله رو حذف کنم، قبلیه رو حذف کنم، وقتی var چی نیست. خب به جای printf فست مستقیم استفاده کردن bkint report استفاده میکنم. bkint report خیلی ماکرو بدیه الان و بعدا باید یه چیز بهتر جاش بذاریم. new entry درصد S درصد S درصد S به سایز هاشون هم برای که درصد U اینکه مطمئن میشیم پارس هم درسته دات بکسلش اول سیکشن سایز size section name size name value size value in our form return میکنم true. error اومد میگم همونجوری باز bkint report error ادشون نیستم میگم. بکستش error int کستش کنم به int explicit چون int error چون این هم کلاس implicit کست نمیشه. line و column و byte اینا این لاین و کالم بایت مشخصا میگن که اون ارور ما کجا اتفاق افتاده. دیگه برای من میکنم فالس، خودش بعد از ارور میفهم بذاریشن کنم. به حال خودش هیچ وقت بعد از ارور کانتینیو نخواهد کرد، یعنی پارسرمون جون نمیبسیم که ارور ریکاوری داشته باشه بتونه بعد از ارور به کارش ادامه بده چون حساس نیست اومد. این نحوهی که استفاده میکنیم از این پارسرمون، حالا پارسرمون رو هنوز ننوشتیم ولی اینجوری استفاده میکنیم. لکنت کنفون رو به دیفالت کنسترکتر، آها دیفالت کنسترکتر شما پیاده سازی نکردم برای او نه پاس ندادم پارامه تو مینم پارامش به این پاس ندادم. یه فایل کانفیگ test.txt مثلا که پاس میدیم ببینیم چی میشه. خب دو تا فانکشن رو پیاده نکردم، یکی کانستراکتور کانفیگ پارسر، یکی هم دستراکتور کانفیگ پارسر. پس من تو حوزه پارسرز من این لحظه خودم میخوام استراحت بدم، یه ذره پاز میکنیم بعد برمیگردم. خب یه بریک کوتاه داشتیم، من پیاده سازی کانفیگ پارسر رو میخوام انجام بدم. یه کانستراکتور کنترل داره یه آلمه فانکشنه کانفیگ پارسر. تو کانستراکتورش کار خاصی نمیخوام انجام بدم، تو دستراکتورش هم کار خاصی نمیخوام انجام بدم، تو پارس فقط میگم که if not start رو فراخوانی میکنم به یاد فرصت میدم این کاری میخواد بکنه بکنه. start فقط اگه start false برگردوند return کن false. آخرش هم میخوام بگم if not end return con false وگرنه return con true. end رو اگه ما اروری چیزی اتفاق بیفته فراخوانی نمی کنیم.
این دلیل نداره واقعا فالس برگر کنیم، شاید دلیل داشته باشیم. خب ساختار پارسر هم اولش توش باید M9 مساوی است با 1، M کالم مساوی است با 0، M بایت هم مساوی است با 0. میرم یه فانکشن پرایوت می نویسم به اسم که کار برگردونه به اسم read، اسمشو میذارم پاپ کر. این پاپ کر کاری که میکنه اینه که کنفیگ پارسر پاپ کر، کاری که این پاپ کرکتر میکنه اینه که if not pop return false، if car character byte یه دونه زیاد کن، m byte به اضافه مساوی 1، m column به اضافه مساوی 1. برای تب و اینا کار خاصی نمیکنه، تب باشه حالا اون بیشتر زیاد کنیم. اگر کار مساوی بود با backslash n میگیم که m9 به اضافه مساوی 1 و m کالم هم مساوی است به 1، در آخرش هم true return میکنیم. پس این بوک کیپینگ کالم رو صفر نمی کنیم، نه دیگه اولین کالم کالم یک به خط از یک خط شماره خط و ستون رو از یک پیش باریم. من خود ویژوال استودیو احتمالا برای اونه که دارن ویدیو رو میبینن دیده نمیشه کالم رو اینجا، ولی خب ببین همشون از یک دارم میشه، ایدیتور انتظار داریم از یک پیش باریم. خب من شما میگم while pop car یه کارایی بکن، یه کاراکتر داریم یه کاری باش میخواییم بکنیم. auto c مساوی است با current کاراکترمون، که دقت کنید که کارو کار کانسته، یعنی کاراکترمون چندین بار میتونیم بخونیم همون کاراکتر جاریم در واقع کشش میکنیم، کشش باید بکنم پیاده سازی زیر ساید افکت نمید داشته باشه. خب چند جور ما فرمتمون لاین اورینتد، یعنی خط به خط یه کاری توش میکنیم، هیچ کنون از استرکچر همون نمیرن خط بعد. کاری که میکنیم اینه که وایت اسپیس رو اسکیپ میکنیم، اصلا یه فانکشنی بسیم سوش میذاریم اسکیپ وایت اسپیس. وایت اسپیس، وایت اسپیس بس ما مهم نیست، یه جاهای زیادی میخوایم از این اسکیپ وایت اسپیس استفاده کنیم. اسکیپ وایت اسپیس فرض میکنیم از یک کارکتری از کارکتر کلام وجود داره استفاده کنیم، وایل کار مساوی بود با اسپیس، اور کار مساوی بود با تب، اور ورتیکال تب و اینا رو نمیخوایم هندل کنیم، اونا میگیم لاین. چرا از ورتیکال تب اونجا هندل کنیم؟ کار مس کار مساوی بود با بکسلش اف فرم فید مساوی بود با ورتیکال تب، یا مساوی بود با بکسلش آر هم بمونه بکسلش آرم وایت اسپیس. فقط کافیه که اسکیپش کنیم تا وقتی وایت اسپیسه
پاپ کرد. If not pop char return wage. اینجا خب اگه به ته استریم رسیدیم پاپ کرد فالس برمیگردونه، اگه به ته یه ریدر رو اتفاق گفته یا هر چی فالس برمیگردونه و ما کارمون تموم می‌کنیم دیگه. وایت اسپیس رو اسکیپ می‌کنیم، یعنی تموم میشه وایت اسپیس دیگه نه ته فالس. خب من اینجا یه سری اسکیپ وایت اسپیس انجام میدم. خط بعدی داریم اونجا بک اسلش ان وایت اسپیس حساب نکردم درسته؟ اینا بک اسلش ان نیست، بک اسلش ان خط بعد دیگه. وایت اسپیس ها رو اسکیپ کن. حالا اگر سویچ بنویسم ایف بنویسم ایف تو کانست سی ایف کانست سی مساوی بود با چه کارکتری برام مهمه؟ مثلا مساوی با این یعنی اینکه سکشن جدید داره شروع میشه دیگه. اگه مساوی این بود یه کاری بکن else if c مساوی بود با این یعنی یه کامنت داره شروع میشه و else if یه فانکشن رو بودیم بخواییم is ident starter is name starter starter as a function of UI base. This name starter. I'll be in name starter. I've been in character. و اگه استاتیک باشه آیش چیکی میشه؟ اگه استاتیک باشه باید بیاد بالا. و پرایویت خواهد بود. پس ایز وایت سپیس هم همینجوری می‌نویسم. ایز وایت سپیس هر دوشون استاتیک هن، هر دوشون بوی برمیگردونن. استاتیک ها رو قبل از انتریت هم پیاسشون میسیم. کانفیگ پارسر ایز وایت اسپیس نیممون فرض میکنیم که فقط حرف میتونه باشه. الان هم میتونیم بذاریم. مهم نیست. واقعا مشکل ما نیست. پس فانکشن هم قاعدتا میخونیم که is name continuer continuer که توی بذاریمش continuer
A for underscore مساوی با C or رو عدد هم قبلش چک کنیم. سف کوچکتر مساوی C and C کوچکتر مساوی نو or full داش همه شو اینا میتونیم بذاریم، حالا هرچی لازم داشته میزنیم، مهم فانکشنش که وجود داشته باشه. خب اگه C sharp بود else if is name starter C یک کار دیگه بکنم تو نیم کسی رو نمیخواییم else هم اگه else اتفاق افتاد میگیم که ارور بده if not error if false مصابشه پرشن تاوشن if false مصابه با ارور ارور جایی بخواهم اضافه کنیم illegal character illegal char. خب ارور بده که illegal ارور دو نفته illegal char و m9 و m کالم و ام بایت اون کارم چطور کنم باشه؟ چی؟ خود کار نه دیگه بهش میگیم کجاست دیگه. حالا این ببین قرار نیست این ارور زیاد اتفاق بیفته و اگه این اتفاق افتاد ریترن میکنیم فالس یک کرکتر داره مجاز دیدیم اینجا این احتمالا این ارور چند جا دیگه هم بپذاریم. اینجا من این شرط رو عوض کنم بهش بذارم وایل is white space car current skip white space skip کن white space و current رو بگیر. اگر اینجوری اگر این بود میگیم چیکار کن parse section اسمش رو میذاریم parse section parse section header بایدم بذار بول بذار مشکل parse section header از جای فعلی احتمالا یه فانکشن میخواییم parse comment و یه فانکشن دیگه میخواییم به اسم parse name value پر احتمالا این یه سکشن با اون پارامتر میگیم char const star section و unsigned section size درسته اینا رو سازمش رو بنویسیم اینا فانکشن های پرایوت هم هم سکشن هدر حالا کار میکنه اینو استراکچر اینجا روش نوشتیم اینا رو پس لازم نداریم. پار سکشن هدر باید سکشن رو برگردونه بزنم یک کاری بکنم یه باید کانتکس بین اضافه کنم جست که مکسیموم سایز مهم میشه یه مکسیموم من میخوام بذارم رو سایز نه سایز مثلا سیکشن هدر نیم و آره رو سایز اون آیدنتیفایر هم و ولی پابلیک این اینجا اضافه کنم من اینکه نمیخوام نمید دارم نمید که بگیرم همجور گذار کنم و کلاس استرینگ استفاده کنم میخوام یه استاتیک انساین کانست ام اس سی لاین مکس سیکشن name size مساوی است با چقدر؟ 64 تا max name size max value size max value size هم یه ذره بیشتر بذاریم خب
اون دوتا اونقدر مهم نیستن. سکشن چون یه جوری کانتکست منه باید اینجا نگه دارم. یه کاراکتر میگیرم به اندازه، اسمش رو میذارم current section. پس این فانکشن هم دیگه سکشن رو لازم نیست بگیره. current section طولش هست msc max section name size به اضافه یک برای نالش و یه دونه هم int میگیرم. این رو باید پردازیم بگیرم int unsigned m cur section size. وقتی که start سکشنی که توشیم و همیشه میدونیم، پس باستاد از این وقتی start میکنم m cur section size مساویس به صفر و m per section صفر مساویس با صفر. خب حالا تایش میتونستم الان نظرم بده مهمیست. پس اگر من اینو دیدم if not parse section header return false، همونجا این سیکشن هیدر رو هرچی لازم، هر کاری لازم باشه براش میکنه. کامنت میگم که if not parse comment return false و نیم استارتر رو میگم if not، نه همون false مساوی ها رو باید میذاشتم، نه not if false مساوی با parse name value pair هم return on false. این جوریه که یه پارسر recursive descent که نیست، چون LL صفر پارسر ما احتیاج به لوک هد اصلا نداره، با همون کارکتر فعلیمون همیشه مشخص میشه که وضعیت پارسینگ همون چجوریه. به خاطر همین recursive یه backtrack نداریم تو پارسرمون، ولی خب پارسر recursive descent خیلی ساده، شاید استفاده بهتری هم برش داشته باشیم که من بلد نیستم. خب پارس سیکشن هدر، وقتی وارد پارس سیکشن هدر میشیم من یه دونه براکت باز دیدم. وقتی براکت باز دیدم خیلی مونی که باید دست نمیدم میخونی که باید دست نمیدم. آره ولی خب این که میخونم باید جمع کنم دیگه. من یه کرکتر میگیرم به اسم سیکشن، طولش چقدر؟ طولش هست msc max section name size. خود همون سیکشن میتونم جمعش کنم، احتیاج به تقریر جدا ندارم. الان یه دونه من باید پاپ کنم سیکشن. چون اون نگاش کنم که نه اون براکت باز هنوز پاپ نشده دیگه. براکت باز رو باید برم کاراکتر بعد از براکت باز، چون براکت باز الان کاراکتر جاری من میرم بعد از کاراکتر اسکیپ دبلیو حالا هیچ میگم if not pop char، اگه نتونستم کاراکتر بعدی رو بخونم return con false. کاراکتر رو چیز کردیم، کاراکتر رو اسکیپ کردیم، حالا باید نیم استارتر و نیم کانتینیور رو چک کنم. if not نیم استارتر is نیم استارتر current، اگه نیم استارتر نبود پس غلطه دیگه، return کن false. ولی current رو میذارم خونه صفر، میگم m car section صفر مساوی است با و m car section size هم مساوی است با یک کاراکتر تو سکشن هم دارم. از اینجا به بعد تا وقتی که کاراکتر بعدی continuer باشه میرم جلو اسکیپ یاد اسم های اسکیپ وایت اسپیس میخواستم اینجا چون تو براکت هم ممکن وایت اسپیس داشته باشه اسکیپ وایت اسپیس
وایت اسپیس که اسکیپ کردی بعدش اگه وایت اسپیس وجود نداشته باشه طبیعتاً اسکیپ وایت اسپیس ما هیچ کاری انجام نمیده دیگه همونجا وایت اسپیس مطمئنی وجود نداره. آره دقیقاً اگه اولش وایت اسپیس نباشه خب هیچ کاری انجام نمیده. خوب حالا که این کار کردی وایل پاپ کار وایل پاپ کار ایف is name continuer current اگه هنوز name باش continue میشه هنوز ادامه داره وایت اسپیس و این چیزا نرسیدیم این کاراکتر فعلی رو اد کن ته ام car section ام car section size plus plus مساوی است با current else نکتهش اینه که else باید خیلی قشنگ بریک کنم وقتی بریک میکنم برای اینکه سیکشنم ولید باشه میگم که m car section m car section size مساوی است با تایشم میبندم و ریترن میکنم فاز که این برمیگردونه هیچ وقت فالس بر نمیگردونه چرا اون اول اگه هم اول کاراکتری نتونه بخونه و نیم استراکچر نباشه آره یه براکت خالی مثلا باشه یه براکت باشه توش کاراکتر عجیب باشه مثلا توش دالر ساین باشه مثلا یا هرچی اون فالس بر نمیگردونه این دو جا یعنی یه کاراکتری نتونه بخونه یه کاراکتر چطور باشه ولی اینجا ها تا جایی میره به اولین کاراکتر غیر مجاز برسه بعد نیستش که همینجا سکشن وقتی هدر رو میخوایم بخونیم آره اسکیپ وایت اسپیس رو من عوض میکنم که سر خطا رو بخونم اونا وایت اسپیس حساب کنه چه مشکلی نداره اونا وایت اسپیس بشه بک اسلش آر بک اسلش ان مساوی است با سی سایت فکت های خوب داره بسن این ته من میگم که ایف حالا این کاراکتر فعلی اگر کاراکتر فعلی if کار مخالف بود با این که طبیعتا یه دونه اسکیپ باید بذارم اگر کاراکتر فعلی مخالف بود با این چیکار کن غلطه دیگه ترن کن فالس وگرنه پاپ ریترن کن حتی لازم نیست ریترن کن پاپ کر پاپ کر کن و برو کارکتر بعدی نه اونو وایل برامون انجام میده تو وایل فکر کنم اون بالا تو فانکشن اصلی نباید پاپ کر کنم نه توی اصلی اینجا یه دونه پاپ کار بیرون وایل بذارم اینجا میگم چیزی اسکیپ کرده بیرون اسم اگه اسکیپ تواز نمی کنه چرا؟ ولی فقط وایت اسپیس ها رو اسکیپ میکنه یعنی وایت اسپیس هیچ وقت درده ما نمی خوره مگر اینکه تو کوتیشن باشه که اونه کاری دیگه میکنیم داخل کوتیشن برای ولی باشه اگه اون وایت اسپیس داشته باشه اینجا هم یه دونه پاپ کر انجام بده و ریترن کن ترو سکشن هم من درست کنم حالا ممکنه اون پاپ این پاپ کر هم ممکنه که پس چون بشه باشیم پس اینجا الان فانکشن رو لازم داریم فانکشن اند و اینپوت رو لازم داریم virtual doi doi const و مساوی است با صفر اینم باید هر چی میخواد returns true if and only if there is no more input این هم باید بریم بر overload overwrite کنیم توی configuration file HPP اول UI و توی
توی سی پی پیش هم کار رو خوندیم. UI هم اینجا تعریفش میکنیم. این شکلی بود reached BOI false. اگر یه پاپ اگر UI بود reached BOI. من ایرور رو توی استریم ویدیم هندل نمی کنم. ممکنه فایل پرتابل رو دیگه نتونه نه ممکنه فایل رو نتونم بخونم. یه دفعه فایل روی یو اس بی باشه یک یو اس بی رو بکشم مثلا اینو هندل نمیکنم. بذار کرش کنم. هندل کرش سخت نیست. خب فکر کنم یو آی رو یو آی الان درسته. آره توی پارس رسیم حالا بعیده نمیدونم خیلی خوب همه چی کار کنه. وقتی یو اس بی رو بکشیم پس اینجا میگم همون وایل میتونم بنویسم وایل نات ای او آی. فقط قبلش حتما باید یه دونه پاپ کرد کارکتر باید بخونم که آماده باشه. درسته درسته. فرض میکنیم که پس هر کدوم از این فانکشن ها اون کارکتر آخر یک یا پاپ هم آخرش انجام بده. این خوبه. الان سکشن هدر رو من باید بتونم پارس کنم. آها نکته اینه که وقتی سکشن هدر رو پارس کردی همه چی اوکی بود. به اون بدبخت بیچاره هم باید بگی که همه چی اوکیه. پس من باید فانکشن نیو سکشن رو فراخوانی کنم. درسته؟ پس میگم if false مساوی بود با نیو سکشن به اون باید بگم بگه درسته نیو سکشن m car section بهش پاس بده و m car section size رو هم پاس بده. اگر این فالس برگردون return count on false. این کالبکیه که به یوزر مونه اجازه میدیم که یه کاری بکنه وقتی سکشن جایی ببینه. برای اینکه اینو همین الان تست کنیم میتونیم توی configuration فایل هم اولا این new section رو یه کاری توش بکنم. new section طولش و فلان این را بردار ریپورت کن که اینجوریه. تو مینم حالا کافی مطمئن بشم که این فایل وجود داره. بذار همین الان رانش کنیم ببینیم چی میشه. فایل وجود نداره چکش نمی کنم. الان سب کنیم مشکل داره. آه یکی از کاری که تو کانفیگ باید انجام بدیم پارس کامنت ماست چند ولی بس فلنگ ریترن کنم فالس ریترن کنم فالس و تو کانفیگ بچمون اینجا یک کار خیلی مهم اینه که میگم if MSC if defined MSC where یه ویژوال استودیو بودیم چقدر ایفیم که باشت یه ویژوال استودیو بودیم یه چیزی رو سی نه نه نمیخوام سی آر تی سیکیور نو وارنینگز رو دیفاین سی آر تی سیکیور نو دوره. خب وقتی فایل وجود نداره هیچ کاری نمی کنه. آها فانکشن پارس رو اصلا فراخوانی نکردم. میتونم توی کانستراکتورش پارس کنم. آره میتونم بس تو کانفیگوریشن فایل وقتی که اوکی بود بگم if is okay حالا میگم if M okay
که مساوی است با پارس هندل فود بستم تو دسترکتور. حتی شاید تو اندش میتونم ببندم درسته؟ وقتی تموم شد آره دیگه دقیقا فایل برچه باز نگه دارم میگم که بف لو بف حتی اند رو همیشه فراخوانی نمیکنم. این چون تضمین نیستش که فرخونی بشه وقتی که چرا؟ با ارور میان بیرون از پارس بر همین اینجا توی از بزر این اینجا بردارم این فایل رو اساسا به عنوان فایل لازم ندارم این فایل نه نیستم فایل چه خوب تو چیزم لازم نیست کاری بکنم چه خوب شد configuration file hpp من این فایل اونجا لازم ندارم برای همینم برای همینم ccir لازم ندارم توی هدرم که خیلی خوبه چون تحمیل نمی کنم این dependency رو برای کسی که من رو اینکلیپ میکنن این فایل اینجا هیچی لازم نیست مطلب بگیر بشه فایل مساویس با اون اگر اوکی بود پارس کن و اف وقتی از پارس اومدی بیرون اف کلوز کن فایل رو و همین اینجا هم که دسترکتورش بس کاری نمیخواد بکنم همش اشتباه بود خب این هم فایل اینجا لازم دارم ولی استرکچر اینجا رو تغییر نمیده مجبورم این دیپندنسی رو لبی هم تحمیل بکنم میتونستم بهتر بمیزم خیلی فانکشن ولی خب شاید تمیز تر میشود فشک زر بهتر میشود خب فعلا اوکی اگه فایلمون وجود نداشته باشه اینجا else یه چیزی ریپورت کن دیگه درسته kmt report فایل فلان not found این حالا ریپورت های خیلی بدی داره غالبه ریپورت هم اگه بهشون دیگه یه چیزی هم بچه هم نیست من باید این رو بدم خاطر این بود if bkmtptr valid and file yes close check in فایل این پیدا نشد یه دونه از این فایل درست کنیم کجا باید این کار بکنیم توی الان دیباگی ریلیسیم چرا ریلیسیم دایتوری یه چی وقت بیرتی میکنیم از وقت دازه دایتوری جاریش قاعدتا اینجاست دیگه تکست داکیومنت اسمش اسمش config test dot txt درسته پس آه سکشن همون رو باید خودش گوزش من هم بودم my section این ارو بدن my section شکلی my section your section other p
tables section. And what set of as a new section about it? New section, my section, your section, other people's section. اسپیسو اینا هم نخونده، یه پارس ارور هم مواجه شده که خط 6 نه ارور 1 ایلیگال کاراکتره. ایلیگال کاراکتر چیه؟ 1685 خط 6 هم دیگه خط 6 هم اینجاست اون ته فایل رو شاید چت کرده خالی نداره الان میذاریم رو اروره، ولی خب مشخص ما ارور کجاست. وقتی رو چاپ کرده بتون دیتا رو سخت سی فیچر ارور رو درست کنم که کاراکترم بگیم مهم نیست واقعا بذار کامل بدیم سی این ایلیگال کاراکتر رو کامل تو کار بگیر سمشه اوکی تو کار بگیر نیست چرا اون ور چاپ کنم توی لایو تو اون فانکشن که دارم میبینم چرا تضمینی نیست که تو اون باشه که دیده نشه مثلا نه نه نه, نه. ممکنه من رفته باشم جلوتر مثلا چیزای پاپ اضافه کرده باشم ولی بعد ببینم چطور شدم که سه کاراکتر عقب تر تو یعنی اون آدرسی که میدم مثلا بعیده ولی خب تو این میتونم آره کاراکتر رو چاپ کنم ارور پارس ارور کاراکتر رو آخر به صورت اینتجر چاپ میکنم که دست کی شد فعلا موقتیه آره سرخط سرخط خیلی انتظار داریم اونجا یه چیزی باشه خط خط خالی رو من الان نمیتونم درست پارس کنم اگر اسکیپ دبلیو اس میکنیم به ته فایل برسیم چی بزن الان اسکیپ بزن فایل رو من کافی یه خط دیگه اسکیپ وایت اسپیس یعنی اسکیپ وایت اسپیس میکنیم آه اینجا به ته فایل اگر رسیدیم باید EOI اگه وایت اسپیس ها رو اسکیپ آخر فایل وایت اسپیس بود و وایت اسپیس ها رو اسکیپ کرد رسیدی به تای فایل اوکی اشکال نداره تای فایل بزن هرچی کنم خود وایت اسپیس بشه الان ایرون باید رفته باشه آره درست پس الان سیکشن ها رو درست پارس میکنم حالا که این کار کردیم کامنت هم رو پارس کنیم برای کامنتی تو بنویسیم This is a comment. اینا اینا امتحان نکردیم که سیکشن هم اول خط شروع نشه. New section. یه تش وایت اسپیس هم نداشته باشه بازم باید بخونتش. کامنت رو حالا بخونم پارس کنیم. پارس کامنت چی کار میکنیم توش؟ پارس کامنت. پارس کامنت فعالتا با چیز اومدیم تو دیگه. با علامت شارپ اومدیم تو پس مثل همین یکی یه پاپ کر میکنیم و تا نیو لاین میخوایم اسکیپ کنیم درسته تا تای خط میخوایم اسکیپ کنیم پس من یه پاپ کر میکنم پارس کامنت ریترن کامنت فرش ترو تا تای خط میگم که وای کار مخالف بود با بک سلش ان میتونستم با دووال نمیسمش همیشون یکی بود چون دقیقا همونه آره دو حتی دووال حقه بیچاره یا هر نصف رو دو استفاده کنیم که داشته محجوبه آره محجوبه و خب خود و کسلش اینا نکتش اینه که باید پاپ کنیم پس ریترن میکنیم به تای خط هم به تای فایل هم داشته باشیم چیش کنیم نره پاپ کرد به پاپ کردن بکن که خود وقت سلاش هنر هم پاپ کنیم بریم به کارکتر بعدی چون ایده اینه که این فانکشن ها کارکتر آخرشون هم پاپ میکن مثلا کامنت هم باید هیچ اثری نماد ببینیم از کامنت الان و ببینیم اگه من این کامنت الان اینا رو کامنت کنم باید یه دونه نه الان میفتم تو حقیقی نه یه پاپ کرد باید بذارم توش که اون شارپ رو پاف کنه یه ایلیگال کرکتر هم باید ببینم ارور ایلیگال کرکتر رو خط رو نوشته کامنت هم چه که ندیدم ایلیگال کرکتر ندیدم
آها به خاطر اینکه الان این پارس آره این الان پارس نیم ولی پر رو فراخوانی میکنه وقتی اون اینو میبینه آها بذار کامنت کاری نداره برای که مفتر بشین کامنت هم روی کرکتر ایلگال شروع میکنه دالر شروع میکنه کامنتیش اشکالی نداره دالر باشه ولی تو نیم ولی هم میتونه دالر باشه اینجا ایلگال کرکتر و درست هم هست کد از که 36 هم که دالر وقتی اینا رو آن کامنت کنم کامنت رو باید درست پارس کنه و ازش رد شه و اون نیو سکشن هم بده نیو سکشن 12 رو میبینم تا بخوام تصادفا 12 تا است 2 4 6 8 تا 12 اوکی الان کامنت ها رو پس ندیدیم میگیم کامنت هایی که از اول خط شروع میشن فقط بهش میتونه وایت اسپیس باشه کامنت وسط خطی نداریم فقط میبینه نیم ولی پر که اینو باید پارس کنیم نیم ولی پر رو برای اینکه پارس کنیم احتیاج به پاپکر رو داریم اسکیپ وایت اسپیس نه نداریم نباید اسکیپ وایت اسپیس کنیم آخرش باید ترو برگردیم اگه همه چی اوکی بود اول نیم باید بخونیم که درسته اون نیم بدبخت بیچاره رو بخونیم کر نیم طولش چقدر MSC max name size به اضافه یک و کرکتر value on MSC max value size ولی خیلی نامی به نظر میرسی من دارم فکر میکنم که unsigned size مساوی صفر unsigned value size مساوی صفر احتمالا یه سری فانکشن ها میخوایم بگم مثلا یه فانکشن برای یه فانکشن پرایوت برای خودمون میخوایم اسمشو بول پارس نیم اسمشو میذارم و این یکی باید کرکتر شده بود کرکتر نیم کرکتر پوینتر نیم کانستنت هم نیست چون میخوایم توش پر کنیم و آن سایند رفرنس سایز و پارس این هم حتی میتونه استاتیک نه نمیتونه استاتیک باشه پارس ولیو بافر بافر بودیم اوکیه این هیچ تصمیم واسه ذخیره کردنش نمیگیره اون کلاسی که از این ارث میبره کالبکش فراخوانی میشه دیگه وقتی نیم ولی جدید میاد اون میتونه تو دیکشنری یا مپ ذخیره کنه میتونه کارو نکنه که حالش هر کاری بخواد میتونه بکنه حتی الان که ما استریم بهش میدیم دیگه بعد اون تصمیم میگیره خب این نیمه مثلا تایپش باید اینت باشه پس کسش من اینت ولی این کارو نخواهیم کرد حالا اینجا ما کلا نه آره تو این پروژه این کارو نخواهیم اینجوری من از مپ استفاده نمیکنم کانفیگوریشن فایلمون کاملا استاتیک خواهد بود. بذار هر انتری که ممکنه تو کانفیگ فایل ببینیم یه ممبر تعریف می‌کنم براش. پارسرمون جنریکه تقریبا هیچ دلیل نداره که خود کانفیگوریشن فایل این پروژه جنریک باشه. کانفیگ پارسر و این هم از پارس. خب پارس نیم چرا پاپ کر کردم اشتباه کردم اینجا نه پاپ کر کردم پس این تو این پاپ کر میکنم فقط کارنت رو آن کارنت رو باید اد کنم توی اون بافر بنویسم پس میگم بافر صفر مساوی است با کارنت چون این اولین کارکتر فلانمونه و سایز هم مساوی است با ایده خوبی نیست که همون رفرنس رو تغییر بدم کنده به خاطر الیاسینگ اونو مجبور هی ببره و بیاره این سنت آن سایند اس زی مساوی اس به یک خب کارکتر رو خوندم اگه نتونستی بقیه رو بخونی میگم وایل بقیه رو نتونه خونم اشکال نداره همش اوکی وایل پاپ کر چیکار کن؟ پاپ کر کن کاراکتر بعدی اگر is name continuer if
is name continuer current. هنوز میتونیم به تای نیم اون اضافهش کنیم. میگم بافر sz plus plus مساوی است با الان طول نیم رو چک نمی کنیم. اگه طولش از اون حد اون بیشتر بشه بزنیم بیرون اینو چک نمی کنیم. الان چکش میکنم اضافه چکش رو اضافه میکنم از ایرور شو بذارم سایز وایلیشن رو ایرور سایز وایلیشن اضافه میکنم. خب مساوی است با کار وقتی نتونستی پاپ کار کنی یا else break این نتونستی پاپ کار کنی که چی؟ اگرم نبود که break کن وقتی که break میکنی باشیم چون نمیشته بودم نه درست وقتی به کاراکتری غیر از نیم کانتینیور برستم یعنی اون کاراکتر بعدی میگه اون رو نباید کانسیوم کنم پس اوکی پس پاپکر از این نمیخواد پس اینجا فایر ریترن میکنم ترو نه اینجا باید بگم که سایز هم مساوی است با اس زی و بافر اس زی مساوی است با تایشن حالا بذاریم این از پارس نیم پارس ولی اون یه خود از این پیچیده تره چون دورش کوتیشن داره ولی اون همینجوری بیدلیل فرمت رو تصمیم گرفتم این کار رو بکنم بذارم اشکال نداره پارسر رو یعنی ساده است ولی همون هر چی باشه باید دورش حتما کوتیشن بذاریم میتونیم با سینگل کوت بذاریم نه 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 اینجوری نیست کانفیگوریشن فایل که کانفیگوریشن فایلمون اصلا بین تایپ ها چیز نمیذاره جیسون که نیست رو اسمش میفهمم از رو اسمش اگه لازم باشه از رو اسمش میفهمم که تایپش چیه این نیم پارس نیم حدس میزنم اوکی باشه برای اینکه ارور پرون رو اینا بکنیم دوری کوتیشن چک کنیم برای اینکه بتونه اسپیس بذاریم اونجا آره آره برای اینکه حوصله ندارم که هر دو حالت رو هندل کنم بذارم همیشه دوره ولی کوتیشن بذاره دیگه کاری نداره میگم که if false مساوی با parse name اگه فالس مساوی با پارس نیم نیم و نیم سایز ریترن کن فالس اگر هم چون که هیچی یه مساوی اون وسط هست که مساویه رو باید اینجا بخونیم من میگم که اسکیپ کن بایت اسپیس ها رو ایف current is که white space کرد حرف بعد از آره درست حرف رو میخونی اگر current مخالف بود با مساوی return on false اینجا میتونم error هم equal sign expected error برای اروری کنم که بگم کاش برای ایروف اون ریترن ولیو رو نذاشته بود چون نمیتونم جوش احترام بذارم اشکال نداره ایرور دو نقطه ایکوال ساین اکسپکتد و ام لاین و ام کالم و ام بایت یا ریترن کنفرنس مساوی نمیتونه و بعدش دوباره اسکیپ کن وایت اسپیس رو چی؟ بعد از مساوی رو بعد ولی رو بخونیم پس علاوه بر ایکوال ساین اکسپیکتد بیرونه دابل کوت اکسپیکتد هم میخوایم دابل کوت اکسپیکتد کارکتر بعدی ایف کار مخالف بود با دابل کود دقیقا همین کار رو بکن فقط به ارور دابل کود اکسپکتد وقتی که دابل کود هم دیدی بعد برو ایف فالس مساوی بود با
پارس value size که فالس بود return کن فالس آخر آخرم که return کن true نه آخر آخر اون فانکشن چیز رو فرق میکن if فالس مساوی بود با new name value pair new entry on new entry m car section size name size value size injury boot if false boot return con false اگر نمکه return con true پس نیو انتری هم اینجوری فراخوانی میکنیم فقط مونده پارس ولیو رو بنویسیم و قاعدتا تمومه پارس ولیو در ساده ترین حالت این نیست یه دونه پاپ کر میخواییم if کوتیشن رو باید پاپ کنیم if not پاپ کر return con false و اینجا پاپ کرد اوکی کارنت میشه کاراکتر ولی اما آره چون اسپیس هم نمیخوایم اسکیپ کنیم وایت اسپیس رو اصلا داخل کوتیشن کارنت رو بگیر پاپ کرد که کردی اگر داخل کوتیشن چه کاراکترهای مهمه واسمون یکی خود کاراکتر کوتیشنه که یعنی رسیدیم به تای کوتیشن یکی هم کاراکتر بک اسلش برای اسکیپ کردن یه سری کاراکتر و بقیه کاراکترها همه رو اضافه میکنیم به نیو لاین بذار نیو لاین بذار اشکال نداره فرض میکنیم که نیو لاین هم جزء استرینگ بشه جزء ولیو بشه فرض میکنیم جزء ولیو بشه ولی بک اسلش ان و اینا رو هندل نمیکنیم فقط بک اسلش کوتیشن و بک اسلش هندل میکنیم داخل کوتیشن دیگه سینتکس مسخره بازی هم حد داره اگه لازم شد خب میایم پارسرمون اکستند میکنیم پاپ کر کردیم اینجا میگم اوتو سی مساوی است با کارنت اگر تو کانست این کانستی که من اینجا میذارم یکی از اون مظاهر کانست کارکنس که هیچ تأثیری نداره ولی خب اگر سی مساوی به جز اینجا اگر سی مساوی بود با بک سلش یک کاری بکن else if سی مساوی بود با quotation بسته escaped مساوی است با false اگه این چیز بود escaped و true کن خب اول از همه if escaped یک کاری بکن این ها همین برن تو else دقیقا if escaped فلان اگه این وسط EOI ببینم باید یه ارور بدم if EOI یه اروری باید بدم اینجا بدم باشه خب اگه escaped اگه اسکیپت بود این کاراکتر هرچی هست همونو میتونم if c مساوی بود با بک سلش بافره چرا بافر مشکل دارم برای تایی بشه s z پلاس پلاس مساوی هست با چی؟ اگه بک اسلش بود بافر سی پلاس پلاس مساوی است با بک اسلش سی مساوی با دابل کوت بافر سی پلاس پلاس مساوی است با دابل کوت اس هم یه اروری ترو کن ایلگال کاراکتر
ارور دو نقطه illegal character m line m column m بعد این ارور رو رد میکردم که خودش این ستا رو بفرستم ارور خودم مینوشتم خنده دارم برای تن کنون فاس. خب بس فقط بک اسلش رو دابل کوت رو من قبول میکنم اسکیپ هم باید فاس کنم بیرزم اینجا چه نمیگی که خود این کار رو به خاطر اینکه وقتی بک اسلش این و اینا رو بخوام اضافه کنم اگه بخوام اضافه کنم وقت خود اون کارکتر نیست اضافه کردنش اینجا رو اینا رو بگید دیگه درسته چرا نمیستن بافر فولا مساوی است با سی ایکس به سی تره همیشه شاید با سی من حامد کنم و اسکیپ دم مساوی است با فاس این همون چیزه که من دارم دیگه وقت وقتی اسکیپ وارد دیدیم خب بک اسلش بود اسکیپ تا ترو کن هیچی بک اسلش رو نهیده بگیر اگه کوتیشن بود else هم که کاری بکن else هم میگیم بافر sz++ مساوی است با اینجا کاراکتر رو اد میکنیم اگر کوتیشن بسته دیدم چی کار باید بکنم با خوبی خوشی داد خارج شم دیگه درسته استیتیت رو فالس کنم نه خارج میشم کافی از این حلقه پرم بیرون کوتیشن بسته دیدم یه دونه باید اینو شد فالس استیتیت شد فالس میکنه مگه این لوکال نیست نه برای خودم دارم این کار میکنم چون توی حلقه دارم میچرخم وقتی بک اسلش میبینم میگم خب کاراکتر بعدی اسکیپ شده است برای همین کاراکتر بعدی رو به عنوان تگ فلان یا اسکیپ جدید تگ کوتیشن یا اسکیپ جدید حساب نکن اون اضافه کن و اسکیپ رو فالس کن دیگه بعدیش باز اسکیپ نیست اینجا اوکیه بک اسلش از کدشن بسته با دیدم اینم اضافه کردم الان هنوز سایز رو چک نمی کنم سایز وایلیشن رو هنوز چک نمی کنم سایز وایلیشن چیز مهمی هم هست یو آی اگه یو آی بود یعنی چی؟ یعنی که ندیدیم کوتیشن بسته و به تایرش درسیدیم پس من یه دابل کوت اکسپکتد دیگه میذارم که میفته ته چیز ارور میدم ارور خیلی تمام دابل کوت اکسپکتد به فالس برمیگردونم فقط برای اینکه خب یه پاپ کر باید بکنم فکر کنم کاراکتر آخر رو پاپ این کاراکتر بعدی رو بیارم کارنتش کنم کاراکتر بعد از کدشم بستم خود اون این کار رو میکنم الان فکر کنم درسته من دیگه تهش باید ته این کار میکنم یونیتی رو فرقانی میکنم ته چرا پاپ کرد کردی که این فعلا نه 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 ببین من همیشه نظر دارم کاراکتر بعد از این توکن فعلی باشه توکن فعلی مثلا کدشن باز یه چیزایی کدشن بسته این توکن آره اینا میبرن بعد کاراکتر کارنت هم باید همیشه اون بعد از کدشن بسته باشه چون دلیمیتر اکسپلیسیت دارن چی زلسیشن این آره این خوبه دیگه این لازم میتونستم اون کدی که اینو فراخوانی میکنه کدشن بسته همون اسکیپ کنه ولی خب تو این انجام میدم من که میدونم کدشن بسته دارم اینجوریه که بعضی‌ها داشته باشن بعضی‌ها نداشته باشن من سوال این بود که چرا همیشه کارن کاراکتر داری چرا اول ارتباط تاوبه نمیری یه دونه جلو به خاطر اینکه من یه عالمه اگه دقت کنی یه عالمه جاهای کارن تو فراخوانی دارم میکنم یعنی یه بار که پاپ کرد میکنم ممکنه 10 بار کارن تو فراخوانی کنم اگر و تو فانکشن های مختلف اگر اینجوری یک فانکشن اسم کارن نداشتم که همیشه کارن کاراکتر رو بهم بده هی باید به این فانکشن ها کاراکتر فعلی پاس میده مثلا به فانکشن پارس نیم نگاه کن پارس نیم نگاه کن اولین کاری که میکنی که کارن کاراکتر رو میذاره تو بافرش چون جزو آیدنتیفایرشه کارن کاراکتر رو فانکشن بیرونی دیده که باید مثلا ای بزرگ شروع میشه یه چیزی پس فهمیده این نیمه پارس نیم رو فراخوانی کرده و اون ای باید بره جزو نیمه اگر فانکشن اسم کارن نداشتم راهی برای گرفتن کاراکتر فعلی نداشتم باید این کاراکتری که بیرون خونده بودم به عنوان پارامتر به این پاس میدادم که اولین کاراکتر بافر دیگه مثلا یا یکی بیرون میذاشت تو بافر این خیلی راحت تر دیزاین میشه اگه این کارنتی نداشته باشه دیزاین خیلی سخت میشه یعنی کدمون زشت میشه هی باید اون کارنت کاراکتر رو هی باید پاس بدیم کار سخت نیست یکی باید کشش کنه که اون بیرونی کش میکنه
اگه اون بیرونیه به جای اینکه از فایل بخواد بخونه از یه استرینگ بخواد بخونه، اون یه ایندکس داره اون استرینگ حرکت میکنه دیگه، لازمه کارنت کاراکتر رو کش کنه. ایندکس هر جا هست همون کاراکتر رو هی بر من برمیگردونه وقتی فایل میشه کارنت فراهم میکنه. وقتی هم میگم پاپ کار کن، اون ایندکس رو یه دونه زیاد میکنه، اون دیگه لازمه کش هم بکنه کارنت کاراکتر. فکر کنم یعنی اوکی باشه. بس اول امتحانش کنیم ببینیم هنوز جمع جواب قبلی رو میده. آره هنوز هیچ نیم ولیو پری نداریم. میریم مثلا نیم ولیو پری اضافه میکنیم. مثلا تو مای سیکشن من مینویسم x مساوی است با y. تو یور سیکشن مینویسم x x مساوی است با z z. هرچی اسپیس هم میزنم که این جزء دو تا اسپیس هم میزنم. آره جزء فلان باشه. بذار اسپیس نزنم. می‌ذارم اسپیس اچ می‌ذارم اینجا سری اسپیس اضافه داره که نما جزء ولی اون باشه. اینجا میگم که نیم مساوی است با ولیو. هم برای کودشن چیزی بنویسی چی میشه؟ ارور میده. نه ارور نمیده. یه نیم ولیو جایی حسابش میکنه. خب اشکال نداره میتونی یعنی اینجوری بنویسی. توی بنویسی پی مساوی است با کی تصف. سینتکس هم نمیگه این شکلی. اوکی هم هست. به نظر من که بد میشه شرطی که اینتکشنش یه باشه که این کار رو کنه. خب نه اگه مثلا فقط به پی و اینو نذاره بهش میگه مساویت کو اینجا بهش میگه این همه other people section یه خط خالی میذاری سیفاوی میشه سمیکالن خب سمیکالن رو نداریم. اوکی یه چهار میشه هفت کنید نه اینجا یه سه ها خب اوکی حتی از اون یه رو میگیرید ویدیو رو بدون توی نیو سیکشن 12 هم که هیچی نداریم اسکیپ نداری چیزی آها اسکیپ دیم فول توی نیو سیکشن 12 بزایی چی نداریم اینجا یه ولی جدید تعریف میکنم n مساوی است با backslash quotation hello backslash backslash world backslash تعجب quotation بسته نوتت پلاس پلاس الان quotation هایی درستی تک نمی کنم اسکیپ شدن شما تا اون حرف داره شد همه جا بود backslash اسکیپ نشد اینچنان چکلی پارس ارور ارور چهار ارور چهار چیه؟ صرف یک دو سه چهار دابل کوت اکسپیکتد کجا؟ تو مای سیکشن خط دوم کاراکتر سوم خط دو کاراکتر دابل کوت دیگه چی رفت؟ خودش خوب نیست نه دابل کوتش خوب نیست جنسش توی پارس نیم ولیو هم میگه اینجا اشکال نداره این یه ارور احمقان هست که ای این چیه؟ اول آره من دلم نمیدون ببندمش حتما این چیز خوبیه خب تو چی شد؟ اوکی دیگه اوکی خب فالس پارس نیم فالس برای نگرد ایوه نیم اون الان پس توش x هست نیم سایز اون یک باید باشه ایوه پس هگزا دیسیمال دیسپلی رو بردارم خب اسکیپ کن وایت اسپیس ها رو باید اسکیپ چیزی نباید بکنه current اگر مخالف مساوی بود بگو equals unexpected اوکی یه سری وایت اسپیس رو دوباره اسکیپ کن اینجا شاید یه بلای سرش میاد چی رو میخوام ام کار کار جان رو آها توی نیست که بانی فرم بدیسم چیه بدیسم خود کار رو میتونی این چیز کاری پرسیزه چرا اعتماد ندارم هنوز مساویه آه دیدی این از اون جایی که پاپ کر باید میکردیم نکردیم جلو باید مساویه رو
نخوردیم در واقع. کانسومش نکردیم. خب اسمتون. اوه. خب سب کن. بزنی فایل رو ببینیم. یه اروری هم داده اونجا نمیم. ارور چیه باید ارور رو برتر درست کنیم. X مساوی Y. X Y. Your section. X X Z Z underline H. درسته طول 4. بعد name value space. آره دقیقا value touch space داره. PQ. PQ هم جدید کرد. PQ هم شناخت معلومه. یه اتفاق جالب. بعد other people section. آه نه نه این new entry to other people section. هیچی فکر کنم other people section رو بانه name value ساخته نمیده. FDS, DFG, XSS, 4 همینه. FD. خب. تا طول 44 تا چند تا اسپیس اولش. یه چیزایی بی خودی. اسپیس هم آخرش. اوکیه. طولش حتی بزنیم 44 تا باشه. این بک سلاشی ها رو درست نشناخته دیگه. بک سلاشی ها رو درست هندل نکرده است. اونطور که مشاهده میکنید. چون دقیقا کارکتر اولش اینجوریه. به این معنی یه اسپیس اینجا بزنم درست میشه. ولی اینو پارسلر داده دیگه. پارسلر به خاطر اینکه بک سلاش اولین کارکتر فکر کنم. الان بذار حدس میزنم من درست میشه. الان آره دقیقا اون هلو بک سلاش ورلد بک سلاش بک سلاش من تعجب و دو تا کوتیشن دورش هم درست هندل کرده یه اسپیس هم اولش همه درسته. فقط اگه اولین کاراکترش بک سلاش باشه به خاطر این که من اینجا نوشتم براتون به خاطر این پارس ولی به خاطر این کد اینجا که من مستقیم اینو مساوی فلان قرار میدم کار مخالف بود با بک سلاش اگه مخالف بک اسلش این کارو بکنم این آن سایت اس زی رو باید بیرون تعریف کنم مساوی صفر هم قرارش بدم و اینجا میگم که همین اس مساوی کارنت و اسکیپ تو ترو میکنم درسته یعنی اگه اولین کارکترم بک اسلش بود اینم هندل کنم چون من اولین کارکتر رو اسپیشل کیس کرده بودم دیگه اولین کارکتر یه جور دیگه داشتم هندل میکردم اسکیپ مساوی ترو وارد اون حلقه که میشی با اسکیپت واردش شو چرا برعکس اشتباه نمیشه ایلس و این اگر بکسلش نبود مثل آدم باش برخورد کنه اگر بکسلش بود اسکیپت رو فقط شروع کنه و الان قاعدتا این کد همچنان باید کار کنه وقتی برم اسپیس ها دابلش برداره بودم باید کار کنه الان بازم دوش خواه کرد ایرور هم دیگه نداد پارس ایرور هم دیگه نداد خیلی خوب من فکر میکنم که برای امروز کافی باشه اینکه با این پارسرمون چه کار میخوایم بکنیم باشه برای جلسه بعد یه کار کوچیک یعنی یه کار کوچیک داریم که اون کانفیگ فایل رو کاملش کنیم که فایل کانفیگوریشن و وارد موضوع دیگه میشیم پارسر نوشتن کار سختی نیست ولی خب جزئیات زیاد داره دیگه باید حالت مطلب هندل کنید اینجوری پارسر نوشتن معمولا ایده خوبی نیست یعنی ابزارهایی که ابزارهای فرمالی که برای پارسر جنریشن هست مثل از بایسن بگیر مثل فلکس و بایسن یا فلکس و بایسن یا کوکو آر یا انتلر یا هزار تا سیستم دیگه که هست مثل پارسر جنریشن پارسر جنریتور های مختلف از اونا میتونی استفاده کنید من دوست دارم خودم بنویسم معمولا پارسر هم حتی اگه پیچیده باشن ولی توش خیلی باگ توش خیلی باگ اتفاق میفته بذار من کلمه کامیت کنم یه سری فایل جدید اضافه کردیم یه عالم کاره اضافه کردیم تسته بسید چی رو تسته بسید نه اون چیزی کامیت کنم چرا نیست؟ نیست دیگه اون تو بیل داره توی بیل ده بیل هم ایگنار شده هرکی میخواد برای خودشون بنویس out of the box این الان کار نمی کنه implemented a an ionai like content
پارسر. فعلا خداحافظ. بعدش هم میتگید. تگش هم میزنم. من هنوز تگش رو پوش کنم و تگ بزنم. هنوز تگش هم بزنم توی آنده ایرین کار بکنم که نتونید فردا بگید. تگ نمیزنی. دوسف چهار. دوسف چهار. همیشه بری که من بگیم.